سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدواریم که هر جا که هستید خوب و عالی باشید. ما امشب اومدیم به شمال شهر تهران. اینجا شمال میدون تجریش هستش. میخوایم تو این ویدیو بریم به یکی از بهترین و لاکچری ترین مرکز خریدهای تهران، مرکز خرید ارگ، و با هم دیگه حال و هواشو ببینیم. به یک سری از فروشگاه ها هم میریم و قیمت جدید لباس ها هم بهتون میگیم. پیشنهاد میکنم که مثل همیشه لطف کنید و همراه ما باشید. مرکز خرید ارگ تجریش همونطور که بهتون گفتم یکی از بهترین مرکز خریدهای تهرانه. به غیر فروشگاه های لباس و اینا کلی امکانات دیگه هم داره، مثل سالن های سینما، رستوران و فودکورت، شهر بازی، روف گاردن که خیلی قشنگه، حتما بهتون نشون میدم، و فروشگاه های طلا و جواهر که میتونم بهتون بگم از نظر کیفیت اینجا یکی از با کیفیت ترین لباس ها رو میتونید پیدا کنید، و اینکه به نظرم اینجا بیاین کلی میتونید سرگرم بشین و از حالا امکاناتش استفاده کنید.
اینجا یکی از شعبه‌های LC وایکیکیه. بریم ببینیم که قیمت جدید لباسا چقدر. اگه این برند رو انتخاب کردیم به خاطر اینه که تو خیلی از کشورها هستش و میتونید مقایسه کنید قیمت حالا اینجا رو با کشور خودتون. قیمت این لباس رو ببینیم، 1,073,000 تومنه. به دلار میشه حدود 22 دلار. این تیشرت هم قیمتش با 40% تخفیف 372 تومنه، میشه حدود 7.5 دلار. اینم بهتون بگم که قیمت هر دلار تقریبا امروز تو ایران 49,000 تومنه. اگه قیمت هم به دلار میگیم، چون خب خیلی مخاطب غیر ایرانی داریم که ویدیو رو نگاه میکنن، قیمت رو به دلار بگیم که متوجه بشن اینجا چقدر میشه تقریبا. این لباس هم برای خانوما بگیم قیمتشو با 35% تخفیف شده 454,000 تومان، حدود 9 دلار. این لباس هم قیمتش دیگه 900,000 تومنه، میشه حدود 18 دلار. اینجا یه فروشگاهه، همونطور که دارین میبینید، که محصولات خارجی میفروشه، یعنی محصولاتی که وارداتیه به ایران وارد میشه. بریم ببینیم که قیمت حالا مواد غذایی و اینا چقدره. این میتونه خیلی کمک کنه، چون این مواد غذایی و حالا خوراکیایی که اینجا هسته توی بیشتر کشورها هست، میتونید مقایسه کنید و ببینید که تو ایران حالا چقدر بالاتره چقدر پایین‌تره و حالا براتون فکر میکنم که مفید باشه. اینا هیچ کدوم قیمت من نمیبینم که بخوام بهتون بگم. بریم سراغ حالا محصولی که قیمت داره. این کاکائو لیند قیمتش 200,000 تومنه، میشه تقریبا 4 دلار. قیمت اینم ببینیم 230 تومنه، میشه تقریبا 4 دلار و 60 سنت حدودا. اینجا من یه نوتلا دیدم، نوتلا ساخت ایتالیا، این کوچیکاش 25 گرمش هر کدومش 70 تومنه، میشه حدود 1 دلار و نیم. دوستای عزیزمون حتما لطف کنید مثل همیشه به ما بگید که این محصولایی که حالا تو این ویدیو من دارم نشون میدم توی شهرتون کشورتون چه قیمتی داره، چون هم برای ما خیلی مفیده، ما اطلاعاتمون میره بالا و اینکه خیلی از مخاطبامون که کشورهای دیگه هستن کامنت ها رو میخونن، میتونن مقایسه کنن و کلا یه اطلاعات خوبی رو میتونیم داشته باشیم اینجوری.
خب این محصول استارباکس 10 تاییش 300,000 تومنه، میشه حدود $6. دوستای عزیزم، همراهان همیشگی کانال ما، خیلی ممنونیم که ویدیو رو دیدید. خیلی ممنونیم که همیشه ما حمایت میکنید. دم همتون گرم. واقعا ما فقط میتونیم اینجوری از شما تشکر کنیم. امیدواریم که از ویدیوها راضی بوده باشید و لذت ببرید. حتما نظرتون رو مثل همیشه به ما تو قسمت کامنت ها هم بدید. براتون آرزوی بهترین ها رو داریم. مواظب خودتون هم باشید. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.